مسئله آ-سی. توی این سوال قرار هست که شعاع ژیراسیون رو حول محور X و Y و مبدأ O به دست بیاریم. خب برای که شعاع ژیراسیون رو به دست بیاریم اول میریم و مومان اینرسی ها رو حساب میکنیم. یک المان بگیریم برای اینکه مساحت رو مشخص بکنیم. این المان رو اسمش رو میگذارم دی آ و دی آ میشود اگر در شعاع آر قرار داشته باشه میشه آر دی آر دی تتا. این سطح المان ما. خب میتونیم ازش انتگرال بگیریم و مساحت رو حساب کنیم. مساحت یا آ میشه انتگرال دوگانه آر دی تتا به شرطی که آرمون از آ دوم تا آ تغییر بکنه و تتا هم از 0 تا پی از 0 تا پی تغییر بکنه. خب ازش انتگرال بگیرم. اول از روی تتا انتگرال بگیریم. اگر از تتا انتگرال بگیریم میشه انتگرال روی آر تتا دی آر به شرطی که تتا رو از 0 تا پی تغییرش بدیم و آرمون هم از آ دوم تا آ باشه. خب میشود انتگرال پی آر دی آر. خب حالا از آر انتگرال بگیریم میشود آر دو دوم ضرب در پی به شرطی که آرمون از آ دوم تا آ تغییر بکنه و اگر آ تا آر دوم رو بهش نسبت بدیم میشود پی دوم در پرانتز باز آ دو دوم آ دو منهای با آ دو چهارم. خب اگر این انتگرال رو حساب بکنیم میشود 3/8 پی آ دو. 1/1/4 میشه 3/4 و ضرب در پی دو میشه 3/8 پی آ دو. این میشه مساحت این سطحی که قرار هست مومان اینرسیش رو حساب کنیم. خب حالا بریم سراغ حساب کردن مومان اینرسی رو. اگر آی رو حول x من بخوام حساب کنم رابطه آی حول x میشود انتگرال y2 دی آ. خب y چقدر هست؟ اگر من این المان رو در نظر بگیرم y میشه این فاصله که این فاصله برابر هست با r سینوس تتا. r سینوس تتا میشود این فاصله. پس میتونم به جای y بنویسم انتگرال r سینوس تتا به توان 2 به جای دی آ هم مقدارش رو جایگذاری میکنم ضرب در r دی تتا. انتگرال هم بازه های شبیه بازه های قبل خواهد بود. خب حالا بریم سراغ به توان رسوندن و ساده سازی این انتگرال. این انتگرال رو اگر به توان برسونیم و ساده بکنیم میشود انتگرال دوگانه R3 سینوس 2 تتا دی آر دی تتا. خب اول از R انتگرال بگیرم میشه انتگرال روی تتا که تتامون از 0 تا پی خواهد بود و ضرب در انتگرال روی R میشه R4 سینوس 2 تتا دی تتا که R4 هم از آ دوم تا آ خواهد بود. خب اگر جایگذاری بکنم آ و آ دوم داخلش میشه انتگرال آ4 منهای با آ دو رو بذاریم داخلش میشه آ4 تقسیم بر خوب 1/4 رو اول جدا بکنیم ازش که راحت تر باشه. میشه انتگرال یا بنویسیم 1/4 انتگرال آ4 منهای با آ4 16 پرانتز بسته سینوس 2 تتا دی تتا. خب حالا میتونیم این عبارت رو من میارمش بیرون. پس میشه 1/4 ضرب در 15/16 آ4 ضرب در انتگرال سینوس 2 تتا دی تتا. خب انتگرال سینوس 2 تتا رو هم بگیریم میشه 15 تقسیم بر 4 ضرب در 16 میشه 64. 15/64 آ4
در پرانتز باز انتگرال سینوس 2 میشه سینوس 2 تتا میشه تتای منهای با میشه 1/2 تتای 1/2 ضرب در تتای منهای با 1/2 سینوس 2 تتا. این انتگرال که بایستی از 0 تا پی گرفته بشه. خب اگر 0 رو جایگذاری بکنیم که 0 خواهد بود همه ترم، اگر پی رو جایگذاری بکنیم این ترم دوم دوباره 0 میشه، فقط پس یه دونه پی باقی میمونه، پس میشه 15/64 آ4 ضرب در 1/2 پی. خب مقدار این انتگرال میشه 15/128 پی آ4. 15/128 پی آ4. خب این مقدار مومان اینرسی حول محور X. خب حالا بریم سراغ مومان اینرسی حول محور Y. برای محور Y آی حول Y برابر با انتگرال x2 دی آ. خب x چقدر هست؟ x رو هم اگه روی المان دقت بکنیم x میشه r کوسینوس تتا، پس من به جای x میذارم r کوسینوس تتا. خب پس میشه انتگرال دوگانه r کوسینوس تتا به جای دی آ هم میذارم ضرب در آ به توان 2 ضرب در r دی r دی تتا. پس بایستی این انتگرال رو بگیریم. این انتگرال از 0 تا p هست و از آ دوم تا آ، منتهاش چون روی محور y این شکل متقارن هست من میتونم انتگرال رو نصف کنم و زاویه رو هم از 0 تا p دوم بگذارم. پس میتونم بنویسم انتگرال از آ دوم تا آ از 0 تا p دوم ضرب در 1/2 r کوسینوس تتا به توان 2 ضرب در r دی تتا. خب 1/2 رو میارم بیرون و داخل پرانتز رو داخل انتگرال رو به تمام میرسونم که ساده بشه. میشه 1/2 انتگرال دوگانه r3 کوسینوس 2 تتا دی r دی تتا. خب مجدد میتونیم از روی r انتگرال بگیریم، میشه 1/2 r4 به شرطی که از آ دوم تا آ باشه ضرب در انتگرال کوسینوس 2 تتا دی تتا. تتا هم از 0 هست تا پی دوم. خب میشه 1/2 ضرب در آ4 منهای آ4 16 در انتگرال کوسینوس تتا رو هم بگیریم یه مرتبه. انتگرال کوسینوس 2 تتا میشه 1/2 ضرب در پرانتز باز تتای به اضافه با 1/2 سینوس 2 تتا. اگر اینجا جاش نمیشه زیرش بنویسیم ضرب در پرانتز باز انتگرال کوسینوس 2 تتا. تا اینجا اومدیم. خب کوسینوس 2 تتا رو انتگرالش رو میگیریم، میشه 1/2 تتا ضرب در 1/2 تتا به اضافه با 1/2 تتا به اضافه با سینو به اضافه 1/2 سینوس 2 تتا. 1/2 سینوس 2 تتا. خب حالا مقدار از 0 تا پی دوم رو بایستی جایگذاری کنیم توی انتگرال. خب یک مرتبه من سادش میکنم، مساوی میشه با 1/2 ضرب در 1/2 دیگه هم داریم، این دوتا 1/2 ها ضرب در 15/16 آ4 ضرب در خب پی دوم رو توی این عبارت که بذاریم 0 میشه، 0 رو هم که توی هر دوتای اینها بگذاریم 0 میشه، پس فقط پی دوم رو بایستی بگذاریم داخلش. خب میشه 15 تقسیم بر 4 ضرب در 16 64 15/128 پی آ4 15/128 پی آ4. پس انتگرال به موانع‌رسی حول y با موانع‌رسی حول x با هم برابر شد. خب حالا میریم سراغ شعاع ژیراسیون. خب شعاع ژیراسیون چجوری حساب میشه؟ مثلا کای x چون موانع‌رسی ها با هم برابر شدن، کای x و کای y با هم برابر میشه.
کای x و کای y برابر با رادیکال آی x یا آی y فرق نمیکنه تقسیم بر آ، چون با هم برابر هستن. خب آی رو داریم 15/128 پی آ 4 تقسیم بر مساحت رو هم این بالا حساب کردیم. مساحت مقدارش هست اینجا 3/8 پی آ 2. پس تقسیم بر 3/8 پی آ 2. خب میتونیم شارژیراسیون رو کای x و کای y رو برای هر دوتا حساب کنیم. اگر حساب کنیم مقدارش میشه 56 آ. این میشه شارژیراسیون برای هم x هم y. و اگر بخوایم کای z رو حساب بکنیم، کای z رادیکال کای x به توان 2 به اضافه کای y به توان 2، پس رادیکال 56 به توان 2 آ 2 به اضافه با 56 به توان 2 آ 2 و میتونیم مقدار رو حساب کنیم. مقدار رو اگر حساب بکنیم میشود ممیز 79 آ، میشه شارژیراسیون در جهت محور روی محور Z.